الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد. برادر موحد به ما یک نوار را ارسال نموده اند که در این نوار مشاهده می شود که عبدالقادر گفتنی نام یک امام در شهری پرم روسیه در بالای منبر دعوت می کند و در همین حالت اثناء دعوت یک چند بیت را قرائت می کند و می گوید که دوست های الله این بیت ها را گفته اند و بیاید ببینیم چی می گوید. دوستای خدا هم یک مقاله دارن میگن می بخور مصحف بسوز و آتش اندر کعبه زن، ساکنی بتخانه باش و مردم آزاری مکن. الله المستعان. میگد می بخور یعنی شراب بخور، خمری که الله حرام کرده است در سوره مائده آیه 90 و 91. انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه گفته است الله. خمر این رجس است و از عمل شیطان است و این حرام است. می در این بیت به همین معنی است. می بخور. بعد از این مصحف بسوز یعنی قرآن را بسوز، برای اون که یکی از نام قرآن مصحف است. قرآن یک چند نام دارد: کتاب، مصحف، قرآن، فرقان و غیره. شراب را بخور، بنوش و بعد از این به قرآن آتش بزن. مصحف را بسوز و بعد از این به کعبه آتش بزن. می بخور، مصحف بسوز و به خانه کعبه، خانه الله آتش بزن. ساکنی بتخانه باش یعنی در یک بتخانه زندگی کن. ساکن باش معنیش این است که یعنی بت پرست باش، در همونجا بت بپرست، زندگی بکن، هیچ مشکلی ندارد. همه اش اینقدر کاری وزین نیست، اما دل آزاری نکن، مردم آزاری مکن. این دو بیت از اول تا آخرش کفر است. دعوت به سوی کفر و شرک است. دعوت به سوی اعوذ بالله من ذلك انسان پرستی، طاغوت پرستی، بت پرستی و به مردم اعلان کردن که بت پرستیدن، شرک را انجام دادن این گناه بزرگ نیست، این هیچ چیزی نیست. خانه کعبه بسوزانیدی، قرآن بسوزانیدی، شراب نوشیدی، هیچ چیزی نیست. دل مردم را به دست بیار، مردم را نرنجان، طاغوت را نرنجان. والعیاذ بالله این کفر است. این انسان باید از این کفرش توبه بکند. از پشت این چنین انسان نماز خواندن جایز نیست. بله، این صوفی ها معنای این بیت را میگن که می بخور این عشق است. پس به قرآن آتش بزن چی معنی دارد؟ به کعبه آتش بزن چی معنی دارد؟ ساکنی بتخانه باش چی معنی دارد؟ این بیت ها و به مانند همین بیت تنها از قرامته ها، همون شاعرهایی که سبحان الله مذهبشون قرامته رافضی مرتد بودند بیان شده است. اون قرامته هایی که جبری و اون قرامته رافضه هایی که سبحان الله خودشون مشرک بودند، انا همینچنین بیت ها رو نیستند، به مانند عمر خیام، ابو علی ابن سینا و غیره. و به مانند وحدت الوجود بعضی از سبحان الله شاعرهایی که غلو در شرک داشت، قرامته بود و غالی مشرکی یا که صوفی بود. ما اهل سنت و الجماعت میگوییم گفتن این بیت ها، دعوت کردن به سوی معنی که این بیت ها دارد، این کفر است و شرک است. دعوت به سوی طاغوت پرستی هست. الله سبحانه و تعالی اولین چیزی که فرض کرده است این کفر به طاغوت است و همین معنای لا اله الحق هست و بعد از این الا الله ایمان به الله هست. معنای لا اله الا الله چیست؟ انکار بکنی بجز الله را، انکار بکنی بت را، انکار بکنی سکونت کردن در یک بتخانه را. هر کسی که خودش را مسلمان میگوید اما شرکی که در نزدش هست شرک میداند اما از جای شرک نمیبرود، براءت از شرک نمی کند، سبحان الله شرک را میبیند
و با همراهی مشرکین در شرک زندگی میکند، او مشرک است و مسلمان نشده است. چه خیلی ساکنی بتخانه باش. کسی که خودش را مسلمان میگوید و در بتخانه سکونت میکند همراهی مشرکین است، او مسلمان نشده است. این معنای لا اله الا الله است. اما افسوس که این صوفی ها معنای لا اله الا الله را نمیدانند. انا همین است عاقبت صوفی ها، همین است که 100 سال است که مردم مسلمان حالا لا اله الا الله را نفهمیده است. الله در سوره بقره آیت 256 میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقى. هر کسی که کفر به طاغوت ورزد و ایمان به الله بیاورد، همان انسان به تحقیق به لا اله الا الله چنگ زده است. یعنی به حق چنگ زده است، به قرآن و سنت چنگ زده است، به اسلام و ایمان صحیح چنگ زده و مسلمان شده است. هر کسی که ایمان به الله آوردم میگوید و بعد از این کفر به طاغوت ندارد، همراه مشرکین در جای شرک زندگی میکرد، او مشرک است، او مرتد است. این بیتی که میخواند مخالف قرآن و سنت است. این بیتی که میخواند 100% قرآن و سنت را انکار کرده ایستاده است. والعیاذ بالله. الله سبحانه و تعالی من و شما را امر کرد که به پدرمون، یا که بگوییم به پدر انبیاها بارک الله فیکم اقتدا بکنیم. که الله سبحانه و تعالی میگوید قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهيم والذين معه اذ قالوا لقومهم انا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء حتى تؤمنوا بالله وحده. سوره ممتحنات 4. به تحقیق ابراهیم علیه السلام و کسانی که همراه او ایمان آورده اند برای شما یک الگوی نیکو هستند. یعنی ای مسلمان ها به ابراهیم شما پیروی بکنید. زمانی که ابراهیم به قومش گفت ای قوم من، ای مشرکین، من بیزار هستم از شما و از آن چیزی که شما او را عبادت میکنید. براءت کردند از مشرکین، مشرکین را تکفیر کردند، بد دیدند، عداوت کردند، دشمنی کردند، از اونها دور شدند و از اون شرکی که اونها عبادت میکردند و از اون مکانی که اونها شرک را انجام میدادند براءت کردند و دور شدند و گفتند کفرنا بکم، ما به شما کفر میورزیم و بدا بیننا و بینکم العداوة والبغضاء حتی تؤمنوا بالله وحده. پس ملت ابراهیم این ملت توحید است، ملت حنیف است و من و شما هم باید در ملت ابراهیم علیه السلام در توحید باشیم که همین انکار شرک و انکار بتخانه و این براءت جستن از شرک و مشرکین است. و در جای دیگه پیش از این میگه که با کعبه آتش زنی هم مشکل ندارد. والعیاذ بالله. کعبه این خانه الله است، بیت الله است. الله در قرآن خودش بیان کرده است و عبادت بزرگترین این حج است که در درونش رکنش طواف کردن در گرد خانه الله است. هیچ وقت دست آوردن دل یک کسی که صوفی ها شما مطلق میگوید این دل مشرک است یا دل مسلمان است، اگر این رو هم شما معین نمیکنید، هیچ وقت برابر به حجی که طوافی که رکن حج است که این یکی از ستون دین اسلام است برابر نمیشود. این سخنی طاغوت پرستا است. این سخنی انا همین صوفی های مشرک، انا همین سخنی نمینو است. بلکه اهل سنت و جماعت میگویند هر کسی که قادر است که حج بکند باید حج برود، برای اینکه به او فرض است، فرض عین است. این کار بکند کافر مرتد میشود، قادر باشد نرود گناهگار میشود. الله المستعان. پس ای انسان ها، ای مسلمان هایی که شما از پشت این انسان میروید و این را امام میگویید، نماز میخوانید و اعتقاد دارید، بدانید که این انسان شما را به شرک دعوت میکند، کفر به طاغوت ندارد و صوفی هست و غلات صوفی است. باید از این پرهیز بکنید و دور باشید. بارک الله فیکم. در حقیقت هیچگاه ما مشاهده نکردیم و ندیدیم که صوفی ها به سوی لا اله الا الله دعوت کرده باشد، درباره لا اله الا الله سخن کرده باشند. خود صوفی ها معنای لا اله الا الله را نمیدانند، رکن لا اله الا الله، شرط های صحت لا اله الا الله را نمیدانند. باز در دوام سخنش یک بیت دیگر گفته است، میبینیم کعبه بنیادی خلیل آذر است، دل نظرگاهی جلیل اکبر است.
یعنی باز این بیت هایی که به سوی شرک دعوت میکند. حضرت ابراهیم خلیل الله را در اینجا گفته ایستاده است که خلیل عازر، اعوذ بالله. عازر چخیلی که در نص آمده است نام پدری حضرت ابراهیم است. پدری حضرت ابراهیم مشرک بودند و این رسول الله خلیل الله حضرت ابراهیم از پدرشان براءت اعلام کردند. گفتند اینی براء منکم و ما تعبدون، من براءت میکنم، من براءت را اعلام کردم از شما و از چیزی که شما عبادت میکنید، از همون منطقه که شما در همونجا شرک میکنید، من براءت را اعلام میکنم. حضرت ابراهیم در بتخانه سکونت نکردند، بلکه وقتی که همه به یک عیدشون مشرکا رفته بودند، حضرت به درون بتخانه در آمدند، تمام بتها را شکستند. پس ای صوفی که معنای لا اله الا الله را نمیفهمی و به سوی شرک دعوت میکنی، حضرت ابراهیم را قصه اش را بخوان و بفهم، لا اله الا الله را بفهم و مردم را به سوی لا اله الا الله دعوت بکن. حضرت ابراهیم را خلیل الله گفته می شود، نه خلیل عازر. پس این بود مخالفت های این صوفی هایی که همیشه اعوذ بالله دعوتشون به سوی شرک، دعوتشون به سوی ایمان به طاغوت و دعوتشون به سوی ترک لا اله الا الله است. پس اینها کفر به طاغوت ندارند، اینها دعوت کنندگانی سبحان الله شیطان دجاجله هایی که مردم را به سوی شرک دعوت میکنند. سبحان الله. پس شما مردم بشناسید و دین خودتان را حفظ بکنید تا که در این دنیا و آخرت زیان کشیده نباشید، تا که نجات یابید. بزرگترین امر الله این توحید است، این دل به دست آوردن نیست، این توحید است. علمای اهل سنت و جماعت میگن اعظم ما امر الله به التوحید، بزرگترین چیزی که الله امر کرده است این توحید است. نگفتند، هیچ کسی نگفته است، نه الله نه رسول، که بزرگترین امر الله این دل به دست آورده اند. دلی کی را به دست آوردند؟ در نزد صوفی‌ها دلی همه را به دست آوردند. دلی کافر، دلی مشرک، دلی بودیست، دلی مسلمان در نزد صوفی‌ها فرق ندارد. از توحید دیده دل به دست آوردن در نزد صوفی‌ها این بزرگتر است و البته این مخالف قرآن و سنت است، بلکه بزرگترین امر الله این توحید است. توحید را به دست بیار، توحید را بفهم، عمل بکن. و بزرگترین چیزی که الله نهی کرده است این شرک است. دلی مشرک را خرسند کردن، به مشرک دوستی کردن، به یک کافر دوستی کردن و کمک کردن، انا همین است شرک. نبودن براءت این ویران شدن و نابود شدن توحید الوهیت است، چرا که الولاء و البراء این از توحید الوهیت است. مسلمان باید بگوید، یک طالب علم باید بگوید که بزرگترین امر الله این توحید است و بعد از این به خاطر الله دل یک بنده مسلمان را خرسند بکن، به سوی توحید دعوت بکن و به او کمک بکن. کی را؟ فقط مسلمان را. موالات به مسلمان داشته باش. برای همین پیامبر صلی الله علیه و آله گفتند حق مسلمان بر مسلمان 5 است. نگفتند که حق مسلمان بر بالای دیگرا همه یهود و نصارا و کفار و مشرکین 5 است. نه، مسلمان به مسلمان حق دارد، اما بر بالای مسلمان مشرک حق ندارد. پس این است دین طاغوت پرستان، این است دین مشرکان. بارک الله.